گاهی وقتا باید بری تا بفهمن هیچ کس جای تو رو نمیگیره، نه از سر غرور، از شعور. گاهی وقتا نه کم بودی نه اشتباه، فقط زیاد بودی. برای آدم‌هایی که هنوز معنی ارزش رو نمیدونن. اونجاست که باید بری، نه با قهر، نه با فریاد، بلکه با سکوت، با همون لبخندی که نشونه آرامشه، نه ضعف. باید بری چون تموم کردی، نه از روی خستگی، بلکه از روی فهمیدن.